میدونید دلیل رگباری شدن کنتاکتورها چیه؟ بعضی اوقات تابلو سازها با مشکلاتی مواجه میشن. یکی از مهمترین و شایع‌ترین اونا اینه که کنتاکتوری که توی تابلو برق بستن به صورت رگباری و پشت سر هم قطع و وصل میشه و خاموش و روشن میشه. من الان میخوام این کنتاکتور رو به صورتی روشنش بکنم که به صورت رگباری خاموش و روشن بشه. من الان این کنتاکتور جوری سیم بندی کردم که اگه به برق وصلش بکنم به صورت رگباری خاموش و روشن میشه. بیاید دلیل بروز این اتفاق به شما بگم. اینها الان میشن پیچ‌های بوبین این کنتاکتور A1 و A2. این دوتا میشن پیچ‌های تیغه بسته این کنتاکتور normally closed. خب این هم میشه جریان 220 ولتی که قرار این کنتاکتور رو روشن بکنه. الان من اومدم اینجا سیم 0 رو به صورت مستقیم به بوبین کنتاکتور وصل کردم، اما سیم فاز رو قبل از اینکه به بوبین وصل بکنم وارد تیغه بسته این کنتاکتور کردم، از تیغه بسته خارجش کردم و بعد وارد بوبین کنتاکتور کردم. حالا این کنتاکتور رو به برق وصل میکنم، این دوتا سیم رو به جریان 220 ولت AC وصل میکنم تا ببینید چه اتفاقی میافته. شک نکنید تنها دلیلی که یک کنتاکتور ممکنه به صورت رگباری و پشت سر هم قطع و وصل بشه همینه. یعنی قبل از اینکه جریان فاز به بوبین کنتاکتور برسه اومده در نقطه از مدار از تیغه بسته همون کنتاکتور عبور کرده، بعد رسیده به بوبینش. این اشتباه مثلا میتونه در زمان ساخت تابلوهای چپگرد راستگرد به وجود بیاد. تو تابلوهای چپگرد راستگرد بوبین هر کنتاکتور قبل از اینکه به اون کنتاکتور وصل بکنن از تیغه بسته کنتاکتور مخالف خودش عبور میدن، بعد وارد کنتاکتور اصلی میکنن. این باعث میشه که این دوتا کنتاکتور همزمان مگنت نشن. حالا بعضی وقتا تابلو سازها میان به اشتباه سیم فاز این کنتاکتور رو به جای اینکه از تیغه بسته کنتاکتور مخالف خودش عبور بدن، از تیغه بسته خود همین کنتاکتور عبور میدن و باعث بروز این مشکل میشه. من تو محیط شبیه ساز مدارات برق صنعتی سیمورلی این مدار چپگرد راستگرد اشتباه رو برای شما ترسیم کردم. اشتباهش چیه؟ فقط در این نقطه ببینید این تیغه بسته و یک تیغه بسته هم اینجا ما کنتاکتور KM1 داریم و سر راهش اومدیم تیغه بسته همون کنتاکتور قرار دادیم. حالت صحیحش اینه که در این نقطه باید تیغه بسته کنتاکتور مخالفش یعنی KM2 قرار بگیره و اینجا هم همینطور برای کنتاکتور KM2 اومدیم تیغه بسته KM2 رو قرار دادیم، در صورتی که اینجا باید تیغه بسته KM1 کنتاکتور مخالفش قرار بگیره. من مدار رو ران بکنم، شبیه سازی بکنم، ببینیم چه اتفاقی میفته. شاسی S1 باید کنتاکتور KM1 رو روشن بکنه. ببینید من تحریک میکنم و نگه میدارم، ببینید به صورت رگباری داره خاموش و روشن میشه. حالا میخوام شاسی S2 که برای کنتاکتور چپگرد هستش رو تحریک بکنم و دستم رو شاسی نگه میدارم. ببینید نمیتونه وایسه. چرا؟ چون تیغه بسته کنتاکتور KM2 سر راه بوبین خود کنتاکتور KM2 قرار گرفته. اگر بخواید این مدار درست بشه باید جای این تیغه های بسته رو جابجا بکنیم. من الان این کار رو انجام دادم، تیغه های بسته رو جابجا کردم. این میشه KM1، این هم میشه تیغه بستش در نقطه مخالفش قرار گرفت. این میشه کنتاکتور KM2 و این هم میشه تیغه بستش. شبیه سازی رو شروع کنیم. ببینید S1 رو فعال میکنم، KM1 روشن میشه. حالا شاسی استاپ رو میزنم، وقتی S2 رو بزنم KM2 فعال میشه.
اگه تا به حال عضو کانال من نشدید حتما دکمه سابسکریب یا مشترک شدن رو بزنید و اون دکمه زنگوله هم فعال بکنید و منتظر آموزش های جدید من باشید. شما مطمئناً با دیدن آموزش های من تبدیل میشید به یک طراح مدارات برق صنعتی.